آقا دانش با سمیرا خانم به ایران آمدند. به ایران خوش آمدم. मैं सुमेरा अनवर खान हूँ और ये दानिश खान मेरे शौहर हैं। हमारी शादी हाल ही में हुई है। दानिश टीवी प्रोड्यूसर है। वो ईरान के बारे में एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म बनाना चाहते हैं, लेकिन उनको पहले फारसी सीखनी होगी और इस काम में मैं उनकी मदद करने वाली हूँ। मैंने फारसी अदब में तेहरान यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन किया है। ईरान पहुंचकर मेरी क्लासमेट ने हमारा इस्तकबाल किया। آقای دانش، سالها پیش در کشور ما ایران انقلاب اسلامی شد، یعنی سال 1979 میلادی یا 1357 هجری شمسی. مردم به رهبری امام خمینی علیه رژیم پهلوی انقلاب کردند. مردم در راه پیروزی انقلاب اسلامی شهدای زیادی رو دادن. امام خمینی به ما یاد دادن که اسلام دین کمک رسانی به ستم دیدگان و مبارزه علیه ستم و ستمگران است. बरसों पहले ईरान में इस्लामी इंकलाब आया। सन 1357 हिजरी शमसी को अवाम ने हुकूमत पहलवी के ख़िलाफ़ इमाम ख़ुमैनी की क़ियादत में ईरान में इंकलाब लाए। ईरानी अवाम ने अपने इंकलाब की कामयाबी की राह में बहुत से शहीद दिए और इमाम ख़ुमैनी ने ये सिखाया कि इस्लाम मज़लूमों की मदद और जालिम के ख़िलाफ़ जद्दोजहद करने का दीन है। هر انسان آزاده‌ای به امام خمینی احترام میذاره، چون امام خمینی برای آزادی مردم و دین مردم قیام کرده. ये कह रहे हैं कि हर हुर्रियत पसंद इंसान इमाम खुमैनी का एहतराम करता है। اگر که همه موافق باشین بحث گذشته رو یک بار دیگه مرور کنیم. ملکیت ظاهر करने के लिए माल من، माल تو، माल او، مال ما، مال شما، مال ایشان یا آنها. آفرین، درسته. این ساعت مال من است. این پیراهن مال تو است. آن فرش مال او است. آن اتومبیل مال ما است. آن کلاه مال شما است. این تسبیح مال آنها یا ایشان است. مال من، مال تو، مال او، مال ما، مال شما، مال ایشان. من की जगह मीम, थो की जगह थे, ऊ की जगह शीन, माँ की जगह मान, शोमा की जगह थान, आन्हा की जगह शान रख सकते हैं। کتاب من، کتابم. کتاب تو، کتابت. کتاب او، کتابش. اتومبیل ما، اتومبیلمان. خودکار شما یا خودکارتان. مادر آنها یا مادرشان. حالا نوبت آقا دانشه. نوبت منه. آفرین، حالا نوبت تو است یا نوبت توه. این کتاب مال من است. این کتاب من است یا این کتابم است. این کتاب مال تو است. این کتاب تو است یا این کتابت است. این کتاب مال او است. این کتاب او است یا این کتابش است. این کتاب مال ما است. این کتاب ما است
این کتاب من است. این کتاب مال شما است. این کتاب شما است یا این کتاب تان است. آن خانه مال آنها است. آن خانه آنها است. آن خانه شان است. آفرین، آفرین. برای موفقیت آقای دانش صلوات ختم کنید. اللهم صل علی محمد و آل محمد. حالا تا شب چند ساعت دیگه فرصت داریم. همگی موافقید که یه سری به بیزرا بریم برای شهدا یه فاتحه‌ای بخونیم؟ منم دوست دارم برم گلزار شهدا. گلزار شهدا؟ गुलजार शहादा यानी वो जगह जहाँ शहदा को दफन किया जाता है. بله امروز خیلی روز خوبیه. ما خیلی خوشحال میشیم که بریم سر گلزار شهدا. خب خدا همه این شهدا رو غرق رحمت کنه. خب بچه ها را بیفتید بریم. بفرمایید. حاج خانم میشه علت کف زدن به ما هم بگید که ما هم خوشحال بشیم؟ بابا بزرگ خاله سمیرا به عمو دانش یه سیب داد، ما هم دست زدیم. آفرین، آفرین. سیب سمبل دوست داشتنه. ایشالله به پای هم پیر شید. لطف دارید پدر جان. انشالله انشالله. مامان عمه از بیمارستان اومده؟ آره عزیزم، حتما تا الان اومده. بیمارستان؟ چرا رفتن بیمارستان؟ خاله سمیرا آخه عمه پرستاره. پرستار یعنی نرس. مامانم یعنی میری ما. مامان یعنی ما. مامانم یعنی میری ما. مامانم پرستاره. सही है. बोलचाल में जुमले के आखिर से अस्त को हस किया जाता है और उसके बजाय एक है बढ़ा दिया जाता है. जैसे مامان من پرستار است या مامانم پرستار است के बजाय مامانم پرستار ره कहा जाता है. بابا معماره یعنی پدر من معماره. بابا یا پدر؟ بابای من پهلوونه یعنی بابای من پهلوان است. ये पहलवान जो है वो जो हिंदुस्तान में उर्दू में कहते हैं पहलवान, वही पहलवान है या यहाँ कुछ और मतलब होता है पहलवान? नहीं, फारसी में भी वही है. پدر من پهلوان است یا پدرم پهلوانه. پدر من پهلوان است یا پدرم پهلوان ای. پدرم پهلوانه
پدرم پهلوانه. مامانم خانه داره. پدر او نجار است. پدرش نجاره. مامان من مهندسه. آفرین بچه ها، خیلی ممنون. خیلی ممنون. سپاسگزاریم. मेरे वालिद ताजिर हैं. इसको फारसी में किस तरह कहेंगे? ताजिर फारसी में भी वही ताजिरी है. یعنی پدر من تاجر است. بابای من تاجره. देखो जब मौसूफ के आखिर में अलिफ या है हो तो उसके आखिर में एक ये बढ़ा दिया जाता है, जैसे بابای من تاجره. بابای من تاجره. تاجر ای. تاجره. تاجره. آفرین درسته. بابای من یا خانه تو. سمیرا جان، ضمیرهای مشترک رو با آقای دانش آموزش دادی؟ نه هنوز نگفتم. من موافق هستم. دست شما درد نکنه. خواهش میکنم. ضمیرهای مشترک. अच्छा देखो हम ज़मीर मुश्तरक को 6 शक्लों में बयान कर सकते हैं, जैसे खुदम यानी मैं खुद, खुदत यानी तुम खुद, खुदश यानी वो खुद, खुदमान यानी हम खुद, खुदतान यानी आप लोग खुद, खुदशान यानी वो लोग खुद. जैसे من خودم آمدم. خودم، خودت، خودش، خودمان، خودتان، خودشان. من خودم آمدم. تو خودت رفتی. تو خودت رفتی. تو خودت رفتی. او خودش خرید. او خودش خرید. او خودش خرید. شما خودتان آنجا هستید. ما خودمان اینجا هستیم. ما خودمان اینجا هستیم. آنها خودشان به تهران آمدند. شما خودتان آنجا هستید. خب حالا دیگه نوبت آقا دانشه. آقا دانش بگو ببینیم چی یاد گرفتی؟ خودم، خودت، خودش، خودمان، خودتان، خودشان. من خودم آمدم. تو خودت رفتی یعنی तुम खुद गए. تو خودت رفتی. او خودش خرید. उसने खुद खरीदा. او خودش خرید. ما خودمان اینجا هستیم. हम खुद यहाँ हैं. ما خودمان اینجا هستیم. شما خودتان آنجا هستید. आप खुद वहाँ हैं. شما خودتان آنجا هستید. ایشان یا آنها خودشان به تهران آمدند. वो लोग खुद تهران आए. آنها یا ایشان. خودتان، خودشان، خودشان تهران آمدند. آفرین آقای دانش، برای سلامتی خودتون صلوات بفرستید. اللهم صل علی محمد و آل محمد عجل فرجه. بله
من خودم رانندگی می کنم. آفرین، آفرین. تو خودت رانندگی میکنی. بله، او خودش رانندگی می کند. ما خودمان رانندگی می کنیم. شما خودتان رانندگی می کنید. آنها خودشان رانندگی میکنند. صحیح. مال من. مال تو. مال او. مال ما. مال شما. مال آنها یا ایشان. من. میم. این چادر مال من است. یا این چادر من است. یا این چادرم است. تو. ته. این کت مال تو است. یا این کت تو است. یا این کتت است. او. شه. این کفش مال او است. یا این کفش او است. یا این کفشش است. ما. مان. این لباس ها مال ما است. یا این لباس های ما است. یا این لباس های من است. شما. تان. آن دوربین مال شما است. یا آن دوربین شما است. یا آن دوربینتان است. آنها. شان. آن ماشین مال آنها است. یا آن ماشین آنها است. یا آن ماشینشان است. کتاب من. کتابم. کتاب تو. کتابت. کتاب او. کتابش. اتومبیل ما. اتومبیل من خودکاره. شما خودکارت. مادر آنها یا مادرشان. این کتاب مال من است. این کتاب من است. این کتابم است. این کتاب مال تو است. یا این کتاب تو است. یا این کتابت است. آن کتاب مال اوست. یا آن کتاب اوست. یا آن کتابش است. این کتاب مال ما است. این کتاب ما است. این کتابمان است. این کتاب مال شما است. این کتاب شماست. این کتابتان است. آن خانه مال آنها است. آن خانه آنها است. آن خانهشان است.